یک شخص حکایه میکند که من به پیش یک خانه میگذشتم که داد و فیغانی یک شخص شنیدم و نگاه میکنم که دستش از همین راست کی توش نیست و آمدم از او پرسیدم این چی سبب است، چی داد میگویی؟ گفت بسیار یک قصه عجیب دارم برای تو بیان میکنم، در صحیفه های تاریخ بنویس تا که برای آینده ها درس شود. من روز از دست یک بیچاره مظلوم همین ماهی را گرفت، یک ماهی گرفتم تا به خانه نارسیده که همین ماهی از انگشت من گزید. تا خانه رفتم سوز و گداز این انگشت قطع نمیشد. نزد طبیب آمدم، گفتن حتمی این انگشت بریدن در کار. انگشت بریدم، از بین یکان ساعتی گذشت که درد به سوی دستها آمد. باز نزد طبیب آمدم، گفت بنده خدا، گفت تا دستت اگر از آرنج بریده نشود این درد از وجود تو گم نمی شود. آمد میگوید دستم از آرنجش بریدن، باز این درد حالی تا حال دور ناشده که درد به سوی شانه آمد. طبیب گفت برادر عزیز دست از شانه بریدن در کار. تا حال با از شانه میبرن لیکن تمام بدن من میسوزد. این به خاطر چی بود؟ به خاطر آن که یک ماهی از دست یک آدم مظلوم، یک بیچاره با جبر و با ظلم گرفته شد و گفت این عاقبت آن کسی هست که ظلم در حق یک برادر مسلمان میکنه. یا شمس الدین ذهبی میگوید وقتی که صحابه پیغمبر از دست بیدین های مکه مکرمه به حبشیستان هجرت کردند و بعد وقتی از اونجا گشته و به نزد رسول الله آمدن، رسول الله پرسید کنی حبشیستان برای من حکایه کنید چی ها دیدین؟ صحابه پیغمبر چی گفتند؟ گفتند ما یک منظره عجیب دیدیم، ای حبیب خدا اگر اجازت باشد و یا نقل کنیم. گفتند نقل کنیم. گفتند منظره عجیب این است که روز یک زن بالای سر کوزه داشت که کوزه پر از آب بود. وقتی با کوچه میگذشت به ناگاه یک جوان آمد و از دست این زن داشت و دست او را تاب داد به سوی قفا و یک ضرب دیگر در کوزه این زن زد و کوزه در زمین زد. این زن در جواب این مرد چی گفت؟ گفت ای مرد، گفت تیاری تا ببین، روز قیامت وقت پروردگار کرسی خدا میزند و اونجا قضاوت و حکم در دست پروردگار می آید، اونجا این معامله که با من کردی تو جوابش پیشگاه خدا را میگویی. ببینین حبیب خدا وقتی این سخن میگه شنید گفت این مادر حق گفتن، روز قیامت حقی مظلوم از حقی ظالم گرفته می شود. چگونه امروز بعضی از ظالمای ما هم دست در بالای روی مال دخترامان میزند و از بالای سرشان کشیده میگیرد. این ممکن نیست. فقط دلیل چی است؟ ممکن نیست. الله حکم دارد. در صنف 9 و 10 اگر حامله‌دار شود ممکن است. اگر پدر و مادرش در خجالت و شرمندگی و در بی‌آبرویی قرار دهد ممکن است. اگر تمام بدن او را چه اهل مکتب چه اهل کوچه تماشا کند ممکن است. فقط بالای سر او در روی مال ممکن نیست. از خدا ترسیدن در کار. این ظلم است. حرام از پروردگار ظلم حرام اعلان کرده است. انشاءالله خدا خواسته باشد این جمال دیدار پروردگار یگان جمعه میبخشیم. خدا خواسته باشد چگونه بنده مسلمان و دیدار پروردگارش روی برو میشود. خیلی نعمت خیلی بلند است که وقتی بنده با پروردگار رو برو میشود. استعمال کردن ناس سیگارت تارد را میشکنه. در آخر در حق ما مخلصان دعا کنین. من سوال اول در جواب گفته بودم، میتونین از اونجا شما این جواب بگیرید.
سلام علیکم داملا. شما در یکی از صحبت ها گفتید که برای روزه های ماه رجب هیچ دلیل وجود ندارد، ولی وقتی که ما بر ریاض الصالحین نظر کردیم در آنجا حدیثی صحیح پیدا کردیم با روایت امام ابو داود که در آن رسول اکرم بر روزه گرفتن در این ماه توصیه دادند. راوی این حدیث که راوی میگوید که رسول الله 3 بار این سخن را تکرار کردند. می توان متن پره حدیث را در کتاب نامبر شده بخوانید. آیا این حدیث دلیل شدن نمی تواند؟ سوال فوری است. برادر عزیز، در ریاض الصالحین بالکل وجود ندارد. این تهمت نکن که در باب ماه رجب حدیث باشد که پیغمبر 3 بار ما را توصیه به گرفتن داده باشد، قطعیاً وجود ندارد. تو تهمت میکنی. و این خاطر تو اگر بسیار خوب میشد رقم حدیث می نویساندی، من در بین مردم میخواندم. برادر عزیز، من برای شما گفتم اگر دلیل هست، حجت هست، بیان کن. نام کتاب، رقم حدیث، در کدام صحاح 6 وجود دارد، من در بین مردم خوانده دهم. تا حال من از قولم بر نمیگردم. من گفتم ماه رجب دلیل ندارد، تمام دیگر. داری دلیل، حجت داری، رقم، کتابش معین گفت، والله که در بین مردم میخوانم، لیکن نداری برادر عزیز. و این حدیث بالکل وجود ندارد در ریاض الصالحین. خب آخران سوال میخوانیم. حضرت التماس مسجد زیر را نصیحت کنید تا خاموش گوش کنند. مراد از اهل نمازگزاران تهخانه است. خدا حافظ شما. برادرایی که در تهخانه میخوانند از اونجا البته کمی گپزنی ها کردن. در حالت صحبت سخنرانی نکنید برادر عزیز. با دقت گوش اندازیم. به خدا هر چی میگم برای فایده شما میگویم. هر چی میگویم والله که از سوز دل میگویم. هر چی میگویم برای بهبودی میگویم. و الا من نمیتونم مثل دیگر بعضی شخصیت ها خاموشی را برای خود اختیار کنیم، چیزی نگویم، لیکن این برای خود جنایت میشمارم، بلکه به سمع شما میرسانم هر چیزی که حقیقتش است. میدانم حقیقت تلخ است، بسیاری کسا را نمیفارد، لیکن چیکار کنیم که ما مسئولیم، مسئولیت دارم. فردا از این ما را الله میپرسد. میکروفون دادیم، مسجد دادیم، معرکه های مردم خوردی، پول مردم گرفتی، آیا سخن حق به گوش مردم رسانیدی یا نرسانیدی؟ آیا این سله و کله و این جیلک و این منصب و این محراب برای چی استفاده بردی؟ برای راحت و یا برای بهبودی دین اسلام؟ برای چی استفاده بردی؟ والله که این سوال از پیشواها در روز قیامت می شود. و این خاطر هر چیزی که میگویم گوش اندازید. حقیقت دارد برادرای عزیز، هیچ کدامش سخن خودم نیست. هر چی میگویم در زیرش برای شما آیت قرآن، حدیث رسول اکرم حتمی وجود دارد. دعا کنید. حاجی مظفر مهمان هستند، یک مبلغ دادن برای آبادی مسجد. از جنازه کوچه پرتپاپو که گم شده گزاد سامانی است. این نامه دیگر ارزش ندارند در جای ما. دیگر تمام نامه های تاجیکی میمانیم، نامه های گذشتگان ما نمیمانیم. اینا چی خدمت کن در ما و شما که اینقدر از دروازه ها من حتی نامشون گم نمیگیم. یک برادر از خرمن یک تانه علی بست روان کرده است. یک برادر او گلاک آورد. در حق پدر و مادر فرزندانش دعا کنید. اینجا برادر محمد شریف. خب یک برادر از مسکو عمر برادرمان یک مبلغ دادن برای آبادی مسجد دادن. فرزندشان یاسین جان گفتن در حقش دعا کنید. در حق استاها عبدالجبار و شیراوگن و بابای حاجی شاهین که همیشه در این خدمت مردم قائم است دعا کنید. برادر کامل محمد شریف با او گلاک آوردن اینا هم دعا کنید. در حق آنهایی که در صندوق خیریه دعا میکنید. خب در حق آنهایی که در صندوق خیریه صدقه میکنند دعا کنید. برادرایی که در صندوق خیریه کمک میکنند، رحمت کلام برای کمک هاتون، برای دستگیریتان. انشاءالله آبادی مسجد آبادی دین ما و شماست.
پیشرفت ما و شماست، آبادی شهر ما و شماست. البته فایده های خیلی زیاد برای ما و شما دارد. دعا کنیم که خدای مهربان اولا از این مکافات و اجر این روز جمعه همه ما و شما را برخوردار گرداند و محبت این عبادت خداوند در دل همه ما و شما جایگیر بگرداند و اون برادرانی که خیر و احسان کردند هر آرزوهایی که در دل دارند خدایا با فضل و کرم خودت برآورده بگردانی. اللهم اعین علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. آمین یا رب العالمین. برادرایی که در بیرون هستین، از شما خواهش داخل خالی است. اگر در این داخل شما نماز نخوانین و این پراکنده در هر اطراف رفته جدا جدا از صفها خوانین، این حالت در نماز شما نماز نیست. اون قدر وقتی نیست. اما من درازی بدم نمیخوانم، همگی همین 10-15 دقیقه است. برای همین برادرای عزیز داخل درآیین. همون امارت نیم تیاری که هست در همونجا رفته نمازاتون نخوانین. هر جا پراکنده میخوانین نماز تا نماز نمیشود.